قرآن گوش میدی و لذت میبری. بله بله، جای همگی خالی، خیلی خوش میگذره. آره خدا رو شکر. آقا صالح میخوایم بریم برای ضبط پارت دوم مقامات قرآنی. آها بله، ادامه هر موقع آمادگی داری بگو که ما بفرمایید، در خدمت. بریم مقام کرد. بله چشم. بسم الله الرحمن الرحیم. حمیم عین سین قاف كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم. الله، بسیار آرام بخش و متین و زیبا. بله بله، سلامت.